وزارت کارهای داخلی تاجیکستان اصول نوی مبارزه با حجاب را به راه مانده است. حجاب پوشان در کوچه ها توسط مسافربرها یعنی مشروطکه ها دزدیده شده به شعبه وزارت کارهای داخلی انتقال و آنجا تنبیه می شوند. دیروز 31 ایول چند کارمند شعبه پلیس در ناحیه سینا دهها زن حجاب پوش را از راه ها دزدیده به اداره اشان انتقال داده اند. طبق اطلاع زنان دزدیده شده، کارمندان وزارت کارهای داخلی برای این کارشان از مسافربرهای رقم 42 و 28 استفاده کرده اند. این مسافربرها که داخلشان 2-3 کارگر وزارت کارهای داخلی نشسته اند، زنان حجاب پوش را که در ایستگاه ها قرار دارند سوار میکنند و راست به شعبه کارهای داخلی میبرند. در شعبه از آنها بیانات گرفته می شود و کارهای فهماندهی گذرانیده می شود. هیچ کدام از کارمندان وزارت کارهای داخلی که در داخل مسافربرها به شکار زنان حجاب پوش مشغولند خود را معرفی نکرده اند. با طلب زنان آیدی نشان دادن حجت یا معرفی خود پاسخ می دادند که در شعبه خواهد دانست. رانندگان مسافربرها از زنان عذر پرسیده گفتند که آنها را به این کار مجبور کرده اند. بعد جمع کردن دهها زن در شعبه به نزد آنها نفری را آوردند که خود را محصل دانشگاه خارجی، قاری قرآن و محدث معرفی نموده به آنها امر معروف و نهی منکر کرده است. گفته است پوشیدن حجاب در دستور دین نیست و باید آنها لباسها و رویمال ملی ببر کنند. به اعتراض زنان که چرا آنها را با راه فریب و دزدی به شعبه آوردند نه با راه قانونی، این دانشمند دین پاسخ داده است که ما حله شرعی کردیم. اگر در کوچه می گفتند که شما را به شعبه می برند نمی آمدید و داد و فریاد می کردید، برای همین شما را با همین راه آوردیم. همه زنان دزدیده شده را بازپرسی و مجبور به نوشتن بیانات کرده اند. یکی از این زنان دزدیده شده به پیام گفت که ابلاغ زنان در شعبه های دیگری وزارت کارهای داخلی در دوشنبه نیز گذرانیده شده است. طبق اطلاع منبع دیگری پیام 1 سال آخر به زنان حجاب پوش وارد شدن به مکتب و باغچه بچگان کاملا منع شده است. آنها نمیتوانند نه در مجلس پدر و مادران شرکت کنند و نه با معلمان فرزندانشان صحبت نمایند. ما از فعال سیاسی و کارشناس امور دینی محمد اقبال صدرالدین پرسیدیم که حکومت تاجیکستان با مبارزه علیه روسری و چادر زنان چه می‌خواهد؟ البته مسئله اقدامات حکومت تاجیکستان بر علیه زنهای محجبه و ساتردار البته این اولین اقدام یا دومین یا پنجمین و صدومین نیست. این یکی از اقداماتی است که دیروز البته به ما همچنین خبر از تاجیکستان رسید و چنانه که در سایت یا پایگاه پیام هم این خبر را کاملا انتشار نمودند و برادران دیگر هم قضیه را کاملا از اون زنهایی که بازداشت شدند به گونه و اونها را به وزارت کارهای داخلی بردند. این یکی از اقدامات خشن رژیم خودکامه امام علی رحمان است که نمیخواهد در کشور زنهای با ستر و با حجاب مسلمان و عفیفه تاجیک را ببیند و میخواهد که اونها را از شهرها کاهش بدهد. و این است که وقتی که ما صحبت میکنیم در علیه چنین اقدامات میگویند که جناب عالی چنین کاری نکرده است، مقامات انتظامی چنین کاری نمیکنند. باز هم میخواهند این اعمال خود را جامعه دین یا اینکه جامعه شرعی بپوشانند و یک شخصی را میارند و میگوید او گویا من حافظ قرآن هستم و من کاملا دین را میفهمم و این حجابی که شما دارید باید اسمهای شما نوشته شود. واقعا هم خیلی کار بدی است که حکومت در این روزها یا که در روزهای قبل گذشته چنین اقدامات را بر علیه زنان یا دختران محجبه اتخاذ نموده است. باید که حتما دست از این کارهایش بردارد و این چنین با آنهایی که میخواهند کمک کنند این رژیم را برای چنین عملها، اونها هم آگاه باشند که این ملت اونها را شناخته است و این رژیم دیگر نمیتواند که بر علیه ملت مسلمان تاجیک چنین اقدامات خشنی را همیشه ادامه بدهد.
حتما این روزها و نفسهای آخرین این رژیم است که دیگر نمیداند از کجا بگیرد و دیگر نمیداند در یعنی ضمیر هر زنی مسلمان تاجیک، در ضمیر هر مردی تاجیک دیگر دشمن را میجوید که واقعا هم به حال این حکومتداران متاسفم و هرگز چنین فکر نباید بکنند و این انشاءالله که آخر مطاف و آخر مقاومت است که ملت بر علیه این رژیم ایستادگی دارد. به نظر می رسد حکومت امروزی ما فقط مبارزه علیه مقدسات ملی و مذهبی ما می برد. هرچند کوشش میکنیم مثبت نگری کنیم و خوشبین باشیم، با میکروسکوپ هم یک ارزگذاری نسبت مقدسات ملی و مذهبی ملت تاجیک در فعالیت حکومت تاجیکستان یافته نمیتوانیم. هجوم علیه مسجد و مدرسه که طول زیاده از 1000 سال برای ملت تاجیک رودکی و سعدی خواجه حافظ و بیدول سینا تربیت نموده به میدان علم و دانش آورده است، یک سمانیم همچنین هجوم علیه روسری و چادر مادران که عصرهای عصر نمای عفتی مادران ما بوده کم بود که اکنون این حکومت تمام قوتش را با استفاده از وزیر و کبیرش به مبارزه خط نیاکان روانه کرده است. رئیس کمیته زبان و اصطلاحات تاجیکستان میگوید در شرایط فعلی ضرورتی برای تبدیل الفبای کریلی بر رسم الخط فارسی وجود ندارد. گوهر شرافزاده در نشست خبریش دیروز 31 ایول تاکید بر این کرده گفت فعلا در حکومت نقشه برای گذشتن به خط نیاگان وجود ندارد و برای این احتیاج هم نیست. همین گپ گوهر شرافزاده را نوردین سعید وزیر معارف تاجیکستان نیز در نشست مطبوعاتیش چند روز پیش اظهار نموده بود و گفته بود که تاجیکستان الفبای کریل را به خط فارسی به هیچ وجه عوض نخواهد کرد. کادر میرسد، کتاب میرسد، اما مگر از یاد این مسئولین رفته که پس از قبول قانون زبان دولتی در ماه ایول سال 1989 تأکید شده بود که تاجیکستان مرحله به مرحله الفبای کریل را به خط نیاکان عوض خواهد کرد. من اصلا گذاشتن به الفبای نیاکانمان خط فارسی را چون یک پیشنهاد نه، یک ضرورتی قابل قبول میدانم، چون که چگونه می شود تصور کنیم آموزش فرهنگ و تاریخ و تمدن خودی را با الفبای بیگانه. این الفبای بیگانه که طول سالیان زیاد در مکاتب و دانشکده‌های ما مورد آموختن علوم استفاده می شود، با زبانمان فارسی دری تماما بر نمی خورد. اولا طرز خواندنش نهایت آسان است و برخی وقت به اعتبارتر قرائت کنیم معنا را هم درک نمی کنیم. حرف کریلی را همان قدر تیز خواندن امکان دارد که نه هر مغز سر هر جمله فرصت درک می یابد. خط فارسی را باشد هنگام خواندن انسان البته فکر می کند، چون طرز نوشت خیلی از کلمه ها مانند هستند. برای مثال یک جمله را می خوانم: انسان باید خدا را شکر گوید. انا همین جمله را با الفبای فارسی تصور کنید. اکنون کلمه شکر را شکر هم خواندن ممکن است، زیرا شکر و شکر یک خیل نوشته می شود. اما خواننده سر معنا فکر می کند: آیا می شود خدا را شکر گفت؟ البته که نه. پس اینجا کلمه شکر است و جمله شکرگزاری را تلقین می کند. شما بینید که سر یک جمله یکی عادی چه مقدار تفکر در یک لحظه کوتاه پیدا شد. این گونه فکر رانده متن خواندن خود اعتبار را بالای متن می فزاید و البته که ذوق خواننده را نیز افزون می کند. چنین مثال ها را می توان صدها عدد پیش آورد: مرد و مرد، درد و درد و غیره و هکذا. خب دیگر در خاطر دارم سالیان پیشین را که در استرافشن ما در همه مکتب ها درس زبان خارجی آموزانیده می شد، حالا هم می شود آلمانی، انگلیسی و غیره. تنها در مکتب رقم 1 به نام مکسیم گورکی متاسفانه گفتنش هم عاریت می افزاید که خط نیاگان خودمان را یعنی فارسی را به جای الفبای خارجی جاری کرده بودند. مردم طبقه زیای شهر کوشش می کردند که با هر راه و واسطه فرزند خود را به همین مکتب آورده گذارند.
سبب این که درس فارسی دارد و گنجینه های زیاد تاریخی ملت وابسته همین حرف هستند. یعنی مردم همیشه تشنه بود به این حرف، مردم خواستار همین حرف هم بود، هست هم. سبب دیگری ضرورت گذاشتن به الفبای فارسی این آموزش ادبیات غنی ماست. چرا ایرانیان و افغانیان همه مهارت قرائت شعر و نثر را دارند؟ چون که زبان خودشان با حروف خودشان نوشته شده است، تلفظشان درست برمی آید. دیگر اگر معلومات علمی لازم آید و با حرف کریلی کلمه تاجیکی را در جستجو مانیم، لااقل 10% مواد جستجویی من را پیدا کردن مشکل است. طریق گوگل اینجا در نظر دارم. مجبوریم که روسی نویسیم و مواد را پیدا کرده بعد ترجمه کنیم. اگر همین کلمه با حرف فارسی نوشته شود، حاجت ترجمه هم نمیماند. برای همین هم بار دیگر تاکید میکنم، پیشنهاد نیست، ضرورت قابل قبول است جاری کردن الفبای فارسی، برگشتن به الفبای فارسی. اینجا میخواهم به یک نقطه دیگر اشاره کنم. رئیس کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گوهر شرافزاده در همین نشست خبریش دعوت کرد که از با طور شکسته استفاده کردن کلمه های زبان های دیگر از جمله روسیه، مسکو، ازبکستان و غیره دست کشیده، جای آن روسیه، مسکو و ازبکستان استفاده شود. اگر این خانم بر چنین نظرند که کلمه های اقتباسی از زبان روسی آمده عیناً به طور روسی تلفظ شوند، پس نام زیبای فارسیشان را هم روسی تلفظ میکنیم. گوهر نیو گوخر. محترم بانو چی خیلی این را قبول میکرده باشند؟